اخیراً خیلی به افسردگی فکر کردم و وقت آن رسیده که درباره‌اش صحبت کنیم. ببینید، افسردگی فقط احساس غمگینی نیست. این بیماری علت اصلی ناتوانی در سراسر جهان است. تقریباً 10% از بزرگسالان در ایالات متحده تحت تاثیر این بیماری روانی قرار دارند، اما اغلب درک آن از بیماری‌های جسمی سخت‌تر است. حالا ممکن است فکر کنید، آیا افسردگی فقط خیلی غمگین بودن نیست؟ خب نه، کاملاً. احساس غمگینی یک واکنش طبیعی و موقتی به فراز و نشیب‌های زندگی است. اما افسردگی، این یک موجود کاملا متفاوت است. این یک اختلال پزشکی است که حداقل 2 هفته طول می‌کشد و به طور قابل توجهی بر زندگی روزمره تاثیر می‌گذارد. این مانند تفاوت بین یک روز بارانی و گیر افتادن در طوفانی بی‌پایان است. افسردگی فقط ذهن را تحت تاثیر قرار نمی‌دهد. این در محض تجلیات فیزیکی واقعی دارد. ما در مورد لوب‌های پیشانی و حجم‌های هیپوکامپ کوچکتر، عدم تعادل در انتقال دهنده‌های عصبی، اختلال در ریتم‌های شبانه‌روزی و ناهنجاری‌های هورمونی صحبت می‌کنیم. حالا ممکن است بپرسید چه چیزی باعث افسردگی می‌شود؟ خب، اگر جواب ساده‌ای برای آن داشتم، احتمالاً همین حال جایزه نوبل را می‌گرفتم. به طور متوسط، افراد مبتلا به بیماری روانی بیش از 10 سال منتظر کمک هستند. 10 سال. این یک دهه رنج در سکوت است. چرا؟ خب، انگ اجتماعی نقش بزرگی دارد. ماهیت خود بیماری هم همینطور. وقتی افسرده هستید، حتی کارهای ساده می توانند طاقت فرسا به نظر برسند، چه برسد به پیمایش سیستم بهداشتی. اما، و این نکته مهمی است، افسردگی قابل درمان است. ما درمانهای مؤثری مانند دارو و درمان داریم. در موارد شدید، درمان الکتروشوک وجود دارد که با وجود نام ترسناکش می تواند برای برخی نجات بخش باشد. و ما به همین جا متوقف نمی‌شویم. درمان‌های جدیدی مانند تحریک مغناطیسی ترانسکرانیال (TEMS) امیدبخش هستند. پس اگر کسی که می‌شناسید با افسردگی دست و پنجه نرم می‌کند، چه کاری می‌توانید انجام دهید؟ اول به آرامی او را تشویق کنید که به دنبال کمک باشد. کمک‌های عملی ارائه دهید. شاید به او کمک کنید که اولین وقت ملاقات را بگیرد یا او را همراهی کنید. تجربه او را با غم و اندوه معمولی مقایسه نکنید. به یاد داشته باشید این دو یکسان نیستند. افسردگی یک بیماری پیچیده و چالش برانگیز است، اما غیر قابل شکست نیست. با درک ماهیت آن، شناخت تأثیراتش و حمایت از کسانی که تحت تأثیر قرار گرفتند، می توانیم تفاوت واقعی ایجاد کنیم. به یاد داشته باشید، درخواست کمک نشانه ضعف نیست. این نشانه قدرت است و اگر در حال مبارزه هستید، بدانید که تنها نیستید. کمک در دسترس است و شما شایسته این هستید که احساس بهتری داشته باشید. بیایید این گفتگو را ادامه دهیم و سکوت درباره افسردگی را بشکنیم.